امروز بیت کوین 65000 است، در حدود 60 تا 70000 رنج زده رایسته. ایره میگن شما نزولی بیت کوینی که 16000 رسون خدا به 70 و چند هزار و حال فعلا رنج داره در بین 60 و 70000. ایره میگن نزولی و ترسیدین. سلام دوستان عزیز، خدا کنه که جور و صحتمند و سر حال باشید. همه میگن که بیت کوین نزولی شده، پس دوباره میره به طرف 16000. آیا قیمت بیت کوین طرف 16000 میره یا میره بالاتر از 100000 دلار آمریکایی؟ داده های اقتصاد بزرگ دنیا چی برای ما نشان میده؟ آیا بیت کوین نزولی نشان میده یا صعودی نشان میده؟ آیا بیت کوین میتونه که پس دوباره به قیمت های 16000 یا 12000 بره یا اینکه بالاتر از 100000 بره؟ تورم در آمریکا چگونه است؟ چقدر بیت کوین ما امروز در صرافی ها داریم؟ یعنی چقدر خرید شده و چقدر فروش شده؟ لیکویدیشن اگر قیمت بالا بره چقدر مردم لیکوید میشه؟ اگر قیمت پایین بره چقدر مردم لیکوید میشه؟ یعنی چند میلیارد دلار لیکوید خواهد شد. بازار استاک آمریکا به کدام طرف روان است که بیت کوین همیشه وقت از بازار استاک آمریکا پیروی میکنه؟ یعنی 90% یا 80% مواقع طرف بازار استاک میره بیت کوین. امروز میایم داده را مکمل چک میکنیم، میبینیم که کدام از داده به درد ما میخوره و از این داده چگونه ما میتونیم استفاده بکنیم تا اینکه خود ما برای خود سیگنال بدیم که بخریم یا بفروشیم. ویدیویی که برای شما ماندیم سلب مسئولیت است، هیچ کار با خرید و فروش رو ندارم. تمام حرفایی که میدونم تمامش با اساس داشته ها و تجربات خودم است و ما هیچ گاهی نمیگم که شما یا بخرین یا بفروشین. تمام تصمیمات خودتون و لطفاً قبل از اینکه داخل بازار مالی برید اولتر از همه خودتون باید برین و معلومات در موردش بگیرین، بعدش برین این کار انجام بدید. و یادتون نره به خاطر سابسکرایب یوتیوب کانال ما که فامیل ما بزرگتر شده است و از این آپدیت های بازار هر روز و هر دقیقه و هر ساعتی که من بگذارم شما اولین نفرای باشین که ببینید با فشار دادن بالای زنگوله و منتظر تک تک شما هستم در ویدیوهای بعدی همچنان. پس بریم ببینیم که بیت کوین به کدام طرف روان است، نزولیستیم یا صعودی. نرخ تورم یا فیصدی تورم در آمریکا 3.27% است که در سال گذشته 4.05 بود، 4 بود، از چند سال پیش 7%، 6% بود، یعنی پایینش آوردن و فدرال رزرو میخواد به 2% برسونشه. از این خاطر نرخ بهره را در این ماه شورش ندادن، تکانش نداد. میخوان که در خبرها وقتی من میبینم میگن که در آخرای سال 2024 نرخ بهره را پایین میاره. نرخ بهره همون فیصدی قرضدی بین بانک‌ها هست که تاثیرش بالای مردم و جامعه است. وقتی اینا نرخ بهره را بلند میبره بانک‌ها به یک بانک دیگه خود قرض نمیتن، اگر بگیرن میتن ولی اگر بگیرن برشان بصرفه نیست. فیصدی زیاده باید پس دوباره بتن، یعنی 5%، یعنی 5.5%، یعنی مثلا 2%، 3% زیاد است. اگر نرخ بهره زمانی که در کووید بود یا کرونا بود نرخ بهره خیلی پایین بود، از اون خاطر بازار مالی رشد کرد، بیت کوین سقف‌های بلندتر دید، استاک آمریکا بلند رفت و باعث شد که تورم در آمریکا بالا بره و بعد دوباره نرخ بهره بلند میبرن تا تورم کنترل بکنن. پس اینجا تورم تا حد تونستن که کنترل بکنن و نرخ بهره در بینا یا در آخرای سال 2024 میخوان که پایین بیارن. سیگنال از این میتن که چرخه اقتصاد داخل آمریکا خوب میشه و فعلا هم خوب شده راسته. وقتی چرخه اقتصاد داخل آمریکا خوب شوه قیمت بیت کوین و استاک بلند میره. میرین در چارت هم همچنان میبینیمش. و نرخ بهره، حالا ببینین نرخ بهره از سال 2022 را که فعلا حساب گرفته که 0.25 بود که آمده رسیده فعلا 5.5% است، یعنی 5.5% از پولی که اینا وام یا قرض میتن سود میگیرن سالانه. یعنی بلند بودن تا اینکه اینا بانک قرض نگیره، بانک برای مردم توزیع نکنه، مردم پول نداشته باشه و شرکت‌های کوچک و بزرگ پول نداشته باشه تا کارمندای زیاد نباشه و کارمندا پولدار نباشه تا خرید فروش نشه. وقتی یک چیز خرید فروش نشه دیگه ارزش خود از دست میده. مثلا حالا یک بوتل آب است، اگر شما این بوتل آب برین از مغازه بخرین و خریدار زیاد شده قیمت از بلند میره بدون شک. کمپانیش میفهمه که کلی خریدار است و قیمتش بلند میبره و این تورم میاد بالا از تاثیر میکنه و نرخ از بلند میره. دیگه کسای عادی نمیتونه که آب بره بخره. پس اگر کسی آب نخره چون پول نداره که آب بخره، یا این مثال است یا یک چیز دیگه، چون پول نداره که بره بخره پس خرید و فروش کاسته میشه و نرخ بهره تاثیر خود میگذاره و تورم کنترل میکنه. خب
حالا 5.5% نرخ بهره است که اگر هر زمانی که کات بکنه یا پایین ببره برای سود بازارهای مالی است، خصوصا استاک کریپتو است، دلار ضعیف میشه که یکی از نشانه های از است که بازار میتونه سود بکنه زمانی که نرخ بهره پایین بیاد. داده ها نشان میده که فعلا داخل صرافی های ارزهای دیجیتال 2.48 میلیون دانه بیت کوین وجود داره به خاطر ترید. اینا بیت کوین های هم هستن کسایی که خریدن داخل صرافی ها نگهداری میکنن، یعنی تنها برای فروش نیست و قیمت هایی که در سابق بود 2.72 میلیون بود و فعلا هست 2.48 میلیون بیت کوین وجود داره و در 30 روز گذشته 86,000 دانه بیت کوین از صرافی ها خارج داده شده. 7 روز گذشته 1971 دانه و در 24 ساعت گذشته 1553 دانه بیت کوین خارج شده و فعلا هم 2,476,000,000 بیت کوین وجود داره داخل صرافی ها ارزهای دیجیتال که چارت سبز برای شما نشان دهنده بالانس یا دانه‌های بیت کوین داخل صرافی است و چارت زرد هم قیمت بیت کوین نشان میده. درست است؟ میریم میبینیم داخل چارت که ما برای شما فعلا گرفتیم چارت است. اینجا بیت کوین است، SME است. بالا بیاین بایننس براتون بیارم. اینجا چارت بایننس است، بیت کوین داخل بایننس و این چارت US 100 است و این هم S&P است. S&P 500 کمپانی بزرگ امریکا است که به بلندترین سقف تاریخی خود رسیده. چند وقت پیش یک سقف زد و سقف دوم خود رساند. همچنان US 100 کمپانی برتر امریکا، کسایی که میرن استاکش میخرن. خب حالا زیاد داخل موضوع نمیریم، اینا سقف‌های بلند و بلندتر زده در حالی که بیت کوین همیشه وقت اینا را چوب پای اینا را تعقیب میکنه از استاک مارکت. استاک زمانی که بیت کوین نزولی بود و استاک هم نزولی بود، زمانی که اینا رو رشد کردن هر دویشون یک جایی رشد میکردن. درست است؟ چون دلار وقت ضعیف میشه این بازارها بالا میره. امروز اینا اردو یعنی S500 S&P و US 100 سقف‌های جدید تاریخی خود زده و تنها بیت کوین نزولی شده در حالی که داده ها خوب است برای بیت کوین، ولیکن بیت کوین نزولی شده رئیس. چرا نزولی شده رئیس؟ من نمیفهم جواب وزیر اصلا. شاید دستکاری شده مارکت تا اینکه مردم بترسه و بیت کوین خود سودا بکنن یا هم که آلت کوین خود سودا بکنن به خاطر از اینکه اونا برن بخرن، چون وقتی تا فروشنده نباشه کس خریدار نیست. تو وقت نفروشی تلفن تا کس نمیتونه از پیشت بخره. زمان از پیش میخواد زمانی تلفن خراب شد یا دیگه نیاز نداشته باشه به تلفن خود. پس بازار استاک امریکا رو به بلندی رفته رایسته ولیکن بیت کوین نه، اینجا کاسه زیر نیم کاسه است. چون همیشه وقت بیت کوین اینا تعقیب میکنه و حال تعقیب نمیکنه و بیت کوین سرچپه روان است. به این معنی است که بازار اینا دستکاری میکنن. نظر شخصی خودم است. و اما قسمی که میبینین آلت کوین ها چند روز پیش افت داشت و فعلا پس دوباره 20%، 18%، 17%، 11%، 12% بیت آلت کوین ها رشد کرده. اول چرا آلت کوین ها رشد نکرد؟ چند روز پیش افت داشتن به خاطر که بسیارا تک پروفیت کردن، فایده خود گرفتن، لیکویدیتی داخل مارکت پایین آمد و مردم ترس از این دارن که بیت کوین نشه پس دوباره 16,000 برای پولای خود از دست بدن و از این خاطر اینا زیادتر فروش کردن. کدام خبر خیلی بد وجود نداره، کدام خبر خیلی خوبی وجود نداره در مورد آلت کوین ها بجز ایتریوم که ETF راجستر شده رئیسته و شده تا یک یا دو ماه دیگه شروع به ترید میشه. این خبرایی هست که نشان میده که بیت کوین هنوزم گاوی است، یعنی هنوزم میتونه که رشد بکنه. بیت کوین نزولی نشده. اما قسمی که برای شما گفتم امروز قیمت یک دانه بیت کوین امروز 65,148 دلار آمریکایی است. تاریخ امروز 19 جون 2024 است. اما قسمی که 2 سال قبل برای شما گفتم که بیت کوین 16,000 است، شما بیت کوین 16,000 برای شما یک وقت خواب و خیال خواهد شد و همین روز بازم میگم این قیمت بیت کوین که 65,000 است یک روز برای شما خواب و خیال خواهد شد، یعنی قیمت های خیلی بلندتر را خواهیم دید. اگر بریم تحلیل از خود بیت کوین داشته باشیم، تحلیل بیت کوین تایم فریم روزانه، مناطقی که رسم کردیم مناطق تقاضا برای بیت کوین محسوب میشه، مناطق چند بار تقاضای خود شکستانده رو با پایین رفته و حال فعلا میتونه که اگر زیاد قیمت بتونه که اصلاح بکنه تا قیمت های بتونه بیت کوین تا 59,000 یا تا قیمت های 60,000 بتونه که اصلاح بکنه اگر بسیار زیاد برش بد بیایه بازار و بسیار زیاد فروش و
یعنی فشار فروش بالایش زیاد باشه تا بدترین حالت میتونه $60 آمریکایی ببینه. من یادم میاد روزایی که بیت کوین 16000 بود همگی میگفت که بیت کوین اسکم است و بیت کوین صفر میشه. یادم میاد که در مورد ما چقدر صحبت میشد که بیت کوین 16000 یا 17000 یا 19000 بخر، در حالی که بیت کوین از 60000 و 64000 یا برو به پایین آمد. امروز بیت کوین 65000 است، در حدود 60 تا 70000 رنج زده است. ایره میگن شما نزولی بیت کوینی که 16000 رسون خود به 70 و چند هزار و حال فعلا رنج داره در بین 60 و 70000. ایره میگن نزولی و ترسیدین. اصلا عجیب است برای من که زمانی که بیت کوین 16000 بود که از باور نداشت که طرف 60000 میتونه بره، امروز داخل بین 60000 و 70000 رنج داره. سبب مردم میگه که بیت کوین نزولی شده و نمیفهم که با کدام فکر و با کدام منطقی ایره میگن. خب حالا با ایش هم کار ندارم. به نظر من که بیت کوین میتونه اینجا اگر اصلاح بکنه قیمت آینده بیت کوین میتونه که از اینجا رو بالا بره و قیمت بیت کوین قیمت‌های بلند و بلندتر را ببینه. حالا شاید بیت کوین به اینجا پس دوباره پایین به برای طرف بالا 73000 75000. چرا میگم 75000 میره؟ براتون دلیلش براتون حالا میگم. جایی که بیت کوین از اینجا شروع بکنه با پایین رفتن کم دیگه هم، یا از اینجا شروع بکنه رو با بالا رفتن. چرا بالا بره؟ به خاطر که لیکویدیشن اینجا مکمل پول کسایی که شورت گرفتن، لورج بالا گرفتن، اینا باید کلشان لیکوید شوند. بعد از اون اگر بازار پایین بره از 75000 بره پایین، بره قیمتای بره 49000 50000 و 60000 ببینه. به نظر شخصی من شاید هم هیچ جای اتفاق نفته. حالا بریم ببینیم که چقدر لیکویدیشن اونجا وجود داره. قیمت بیت کوین اگر 72418 دلار شوه 17.84 میلیارد دلار لیکوید میشه. اینقدر نفر شورت گرفته. اگر قیمت بر 72000 شود چه 17 میلیارد دلار لیکوید میشه. 17 میلیارد دلار. پس فکر نمیکنین که قیمت میره بیت کوین میبینه و این کل مردمایی که اینجا شورت گرفته را میره مکمل از اکثر صافشان میکنه. قیمت 73000 11 میلیارد، 74000 10 میلیارد و قیمت 75000 4 میلیارد. یا میتونه قیمت برن بالا یک پیک دیگه هم بزنه قیمت 76000 شوه، اینجا به قیمت به 76000 شوه. خوب متوجه باشید قیمت به 75 و 76 به قیمت ها به اینجا برسه و همگی فکر بکنه که بیت کوین رفت سودی شد، از اینجا لانگ بیان که پس بیت کوین نزولی شود. این کار است که بیت کوین همیشه وقت انجام میده و همیشه وقت بازار دوزار قسم رفتار بکنه که پیش بینی کسی کردن نتونه. افراد عادی، مردم عادی که 95% بازنده هستن داخل تریدینگ، اونا نتونن که پیش بینی بکنن که بیت کوین کدام طرف میره. امروز به خاطر 4 کندل سرخ که مردم دیدن میگن که قیمت پایین میره، در حالی که اگر دیتا رو شما چک بکنین در بلند مدت ما سعودی هستیم نه نزولی. در ماه پیشروی، ماه اگست، ماه سپتامبر پیشروی که داریم ببینید که بازار چی دیونگی خواد کرد، چون دیتاها و داده ها برای بیت کوین خیلی زیاد مثبت است. برین لطفاً یک بار خودتان معلومات بکنین در موردش، در خبرها رو ببینین، فاندامنتالش چک کنین، تکنیکالش چک کنین، ببینید که بیت کوین به کدام طرف روان است. بیت کوین فقط به این که نزولی است به این خاتمه پیدا نمیکنه و با تنها گفتن از اینکه بیت کوین نزولی شده، بیت کوین نزولی نمیشه. باید دیتاها را چک بکنین و باید ببینین که چرا بیت کوین باید پایین بره. خود به خودی اسید نیست که پایین بره. امروز دوچه بانک با بیت پاند است، صرافی ارزهای دیجیتال است. با صرافی ارزهای دیجیتال است که هم استاک است و هم کارهای دیگر هم میکنه و هم صرافی ارزهای دیجیتال داره. پارتنرشیپ خود امضا کرده، یعنی کسایی که در آلمان زندگی میکنن با دویچه بانک میتونن که در ریبان خود پول روان بکنن، پس دوباره پول بگیرن با بسیار سادگی و آسانی. خبرش ببینیم. بیت پاند و دویچه بانک. خبرش ببینین. بیت پاند پارتنرشیپ همراه با دویچه بانک آغاز کرده که مردم میتونن بسیار با سادگی پولای خود داخل بیت کوین ببرن، از بیت کوین پس دوباره داخل دویچه بانک برن. دویچه بانک بزرگترین بانک آلمان است، یعنی اولین از سطح اروپا هم در رنکینگ بعض اوقات دوم، بعض اوقات سوم، بعض اوقات هم اول میباشه. و تلکام همین تی موبایل که شما دیدین همیشه وقت شرکت آلمانی است که میگه ماینینگ بیت کوین هم آغاز میکنیم، یعنی با ماین آغازش میکنیم و از بیت کوین و لایتنینگ نتورک اینا پذیرش دارن، یعنی قبولش دارن.
من لینک های خبرها را مکمل در زیر دیسکریپشن میگذارم، برین خودتون ببینین که در موردش چی گفته. و این تلکام میخواد که ماین بکنه بیت کوین و همچنان خبر دیگه که ترامپ گفته که اگر او رئیس جمهور شود تمام بیت کوین های حال حاضر که ماین نشده را میخواد در امریکا ماین بکنه. یعنی خبرهای خوب است. تورم در امریکا خوب شده است، نرخ بهره پایین میاد. اگر ترامپ رئیس جمهور شود دیگه بازار انفجار میکنه و این چیزی است که من منتظرش هستم. قیمتا بتونه بالا و بالاتر بره و منتظر ازی باشم که بیت کوین بالاتر از 100,000 ببینم و اینا میبینم حتما. چیزایی که براتون گفتم نظرات شخصی خودم است، انجامش ندین، شاید نقص بکنین، شاید هم فایده بکنین که مربوط ما نمیشه و مسئولیت کسی را گرفتن نمیتونم و گارانتی وجود نداره. حرفایی که من میزنم، هر گپی که میزنم گپ شخصی است که خوش خودم خواد به و شما را به این جور انجامش ندین. شما خودتون معلومات پیدا کنین و خودتون برین خیلی فروش بکنین. اگر شما صرافی ارزهای دیجیتال ندارین، لینک صرافی های مانند بینگکس، بایننس، میکسی، اوکی اکس و بای بیت، تمام صرافی ارزهای دیجیتال هست که لینکش در پایین ماندگی است، میتونین برین ثبت نام بکنین و تریدینگ از این روز آغاز بکنین. و همچنان شما میتونین که آموزش در مورد ارزهای دیجیتال چگونه از 0 تا 100 شروع بکنین. در پلیلیست 0 تا 100 ما وجود داره، برین از ویدیوی اول تا آخر ببینین. شماره‌وار نیست، فقط هر موضوعی که نمیفهمین چندین و چند بار ببینین تا اینکه بفهمین، تا اینکه ملا شوین، تا اینکه زیادتر و زیادتر در مورد ارزهای دیجیتال معلوماتتون بلند بره و هر قدر معلوماتتون بلند بره اما قدر عایدتون بلند میره. چرا که معلوماتتون وقتی بلند رفت شما صاحب پول زیاد میشین، چون معلومات بیشتر از افراد دارین که هیچ معلومات نداره. خداحافظ ناصر همه شما.